سلام مجدد به همه کاربران عزیز وبسایت توسینسو. خب ما تو ویدیو قبلی راجع به در واقع انواع حملات DOS صحبت کردیم و گفتیم که نوع حملاتی هستن که باعث میشن منابع زیادی از سیستم سرور گرفته بشه و نتونه به افراد مختلف در واقع سرویس دهی بکنه. چه منابعی رو میگرفت؟ CPU رو میگرفت، رم رو میگرفت و پهنای باند رو میگرفت. خب بعضی از دوستان ممکنه براشون گنگ باشه که چه اتفاقی میفته مثلا وقتی ما میگیم آقا سایت آیتی پرو سابق یا توسینسو زیر حمله هستش، این حمله چجوری اتفاق میفته. من تصمیم گرفتم امروز یه دمو بهتون نشون بدم از یک حمله بسیار ساده DOS که روی یک سرور میزنیم و فقط بهتون نشون میدم که روی پهنای باند چه تأثیری میذاره. فقط دقت کنید، من نمیتونم به شما بگم که حمله چجوری انجام میشه. به امید خدا توی دوره‌های هک این رو میخونید، چون از نظر قانونی فعلا مشکل داره. پس نوع حمله رو شما نمیبینید ولی تاثیرگذاریش رو روی سرور میبینید که چجوری میتونه پهنای باند رو در واقع تحت تاثیر بذاره. حمله‌ای که من امروز میخوام روی سرورم در واقع انجام بدم حمله‌ای هست که توی ویدیوی قبلی توضیح دادیم به نام سین فلاد. یعنی من میام چیکار میکنم؟ پکت سینک اک کانکشن در واقع تریپل هندشیک یا روند ارتباطی TCP رو اون سینک اک رو براش نمیفرستم، یعنی سین رو میفرستم، سینک سرور میفرسته، اک رو نمیفرسته. باعث میشه همینجوری سشن های بسیار زیادی ایجاد بشه و پهنای باند سرور من اشغال بشه. پس حمله‌ای که الان میخوام بهتون نشون بدم پهنای باند سرور من رو دچار اختلال میکنه و کاربرانی که در واقع به صورت عادی از سرور استفاده میکردم دچار مشکل ارتباطی میشن. خب با ما باشید، من میرم داخل ویندوز سرور 2012 R2، یکی از جدیدترین حالا میتونیم بگیم سیستم عاملای بروز هستش و این تست رو با هم انجام میدیم و حمله‌ای که انجام دارم میدم و از طریق لینوکس کالی روی در واقع سرورم انجام میدم. با ما باشید تا بریم داخل سرور 2012 مون. خب بچه من داخل ویندوز سرور 2012 هستم همونطوری که میبینید و تاسک منیجرم رو باز میکنم. میام توی تاسک منیجر، میام توی قسمت پرفورمنس و اینجا توی قسمت پرفورمنس راست کلیک میکنم، میگم گراف سامری ویو رو به من نشون بده. خب گراف سامری ویو رو نشون میدم. من کارت شبکم غیر فعاله، میرم توی تنظیمات کارت شبکه‌ام فعال میکنم، کارت شبکه فعاله. خب اینجا راست کلیک میکنم، میگم ویو به من نتورک رو نشون بده. بچه دقت کنید، این الان وضعیت شبکه من هست، یعنی ارتباط شبکه. من برای اینکه بهتر براتون جا بیفته اینجا راست کلیک میکنم و میگم ویو نتورک دیتیلز رو هم به من نشون بده. من نتورک دیتیلز رو میارم اینجا. هنوز حمله روی این سرور انجام نشده، فقط شما داشته باشید آمار و ارقامی که اینجا هست. من الان میرم از طریق کالی لینوکس هم یک حمله DOS از نوع TCP سین فلاد روی این انجام میدم. دقت کنید، فقط با یک سیستم این حمله رو انجام میدم. میخوام ببینیم که الان وضعیت ترافیکی کامپیوتر من، کارت شبکه گیگابیت من این هستش. بعد از انجام حمله چه اتفاقی میفته؟ با ما باشید. چند دقیقه بعد، حالا شما که البته به چند دقیقه نمیرسه، بلافاصله برمیگردم. من حمله رو اونور شروع میکنم و اینور نتیجهش رو میبینیم. خب بچه دقت کنید، من حمله رو شروع کردم. فقط پهنای باند رو ببینید چه اتفاقی براش افتاد. خب یعنی به محض شروع حمله اعداد ارقام رو ببینید. بچه من بیشتر از 1/4 پهنای باندم فقط یک سیستم داره میگیره. خیلی حرفه. من کارت شبکه‌ام گیگه، الان نزدیک به 200 مگابیت پر سکند در واقع داره از پهنای باند من استفاده میکنه. ببینید چه اتفاقی داره میفته، چه حجم عظیمی از داده ها داره میاد توی این سیستم. خب بچه فکر کنید یک سیستم بیش از 1/4 پهنای باند من رو گرفته. این یک حمله DOS هست. ببینید همینجور داره حجم حمله میره بالاتر، ترافیک من، پهنای باند من داره بیشتر اشغال میشه توسط یک سیستم. خب حالا تصور بکنید این حمله DOS که توسط یک سیستم داره انجام میشه توسط 10,000 سیستم با همین مکانیزم روی این سرور بخوره. اون سرور قطعا دیگه نمیتونه نفس بکشه. دوستان این درکی بود که از حمله DOS باید داشته باشید. بچه ببینید الان یک سروری که مثل آیتی پرو ممکنه در لحظه مثلا صدها نفر آنلاین باشن، از این صدها نفر کافیه 5 نفرشون، 6 نفرشون، 7 نفرشون یه همچین حمله ای رو بیان بزنن. حالا تصور کنید اون روزهایی که ما زیر حمله بودیم در واقع شاید هزاران کامپیوتر داشتن به همین شکل به ما حمله میکردن. خب امیدوارم درک کرده باشید که وقتی میگیم DOS اتک یعنی چی. این رو با حالت
قبلی مقایسه بکنید متوجه میشید که چه اتفاق وحشتناکی در حملات DOS ممکنه بیفته. و برای جلوگیری از این نوع حملات، هرچند این نوع حمله که ما اینجا انجام دادیم خیلی حمله ساده ای هست بعضن، از تجهیزات فایروال های تخصصی و همچنین سرویس های مثل کلاودفلر که برای جلوگیری از این جور حملات هستن استفاده میکنیم. این حمله ای که ما داریم انجام میدیم حمله ای که در لایه شبکه انجام میشه، در لایه 3 انجام میشه. ما حملاتی داریم که در لایه 4 و لایه 7 انجام میشن، خیلی سخت‌تر و پیچیده‌تر و البته ترسناکتر هستن از نظر کسایی که مالک سرور هستن. خب امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. توسین سو رو به دوستاتون معرفی بکنید و تا ویدیو بعد خدا نگهدار.